خسته نکن خودتو. نمیتونی مثل اون ساز دهنی بزنی. همیشه وقت هوا مثل الان بود، از خونه بیرون می اومد و همین جایی که تو الان داری قدم میزنی قدم میزد و این موسیقی رو با ساز دهنش میزد. میتونم چند لحظه از ساز دهنی استفاده کنم؟ من که بلد نیستم این آهنگ رو بزنم. تو چرا این آهنگ رو میزنی؟ همه چی عوض شده. آره، همه چی عوض شده. حالا هر کاری هم که انجام میدم عوض شده. دیگه خودم هم عوض شده. حتی سطح آب دریام تغییر کرده و اومده بالاتر. حتی بابک هم عوض شده. واسه پنجره اتاقش پرده گذاشته. حالا به جای اینکه تو این هوا از خونش بزنه بیرون و ساز دهنی بزنه، تو خونه میمونه و پرده پنجره‌ش هم میکشه تا بیرون رو. ولی این پنجره بسته دلیلش من نیستم، خودشه. خودش خواست. میبینیش؟ باز دلش گرفته اومده کنار دریا نشسته. آخه هر کاری کردم نتونستم پیشش بمونم. همین که خوابش برد مثل همیشه بی سر و صدا زدم بیرون و اومدم لب دریا. مقصر من نیستم. الانم احتمالاً از خواب پریده و دیده کنارش نیستم، اومده لب دریا یکم ساز دهنی بزنه. و حتی اندازه ساز دهنیش هم نمیتونم آرومش کنم. اما امیر نه. برعکس بابک که همیشه لب دریا در حال قدم زدن میبینیش، امیر همیشه تو دریا بود. امیر عاشق آب و شنا کردن تو دریا بود.
اون واسه دیدن لورا معشوقه به نظر پاک و صادقش به اینجا اومده. ولی من واسه دیدن اون اینجا نیومدم. امید اینو دارم که شاید باز امیر رو در حال شنا کردن تو دریا ببینم. امیری که خودش موجودیتش رو تو دریا زیر آب حبس کرد و وجودیتش رو کنار دریا واسه من گذاشت. من یه نویسندم. اوایل واسه کارم می اومدم اینجا. آخه اینجا با آدم آرامش میده. ولی الان واسه خودم میام. آخه بهش نیاز دارم. دیگه نتونستم ببینم. معذرت میخوام. میشه لطف کنین دوباره اون آهنگی داشتین میزدین رو بزنین؟ وقتی این موسیقی رو میشنوم میتونم چشامو ببندم و به راحتی دریا رو به روی خودم ببینم. آرامش عجیبی بهم میده. مثل یه نسیمی میمونه که تونسته به تازگی خودش رو از یه طوفان جدا کنه و الانم داره آزادانه رو سطح دریا پرواز میکنه. دوست دارم فردا که دوباره میام اینجا ببینمتون و این موسیقی رو برام بزنید.
همه چیز این ساحل واسم تکراری شده. یه زمانی حداقل تغییر حالت این ماسه ها، خیس و خوش شدنش واسم جذابیت داشت. اینم دیگه تکراری شده. دیگه اینجا خبری از آرامشی که قبلا بود نیست. مقصر من نیستم. خودش اومد تو زندگیم. همین که خواستم برگردم و ببینمش گذاشت رفت. نتونست صبر کنه تا بهش نزدیک شم. ناامید شد. ولی نمیدونه از وقتی که رفت ساز دهنشو پیش من گذاشت و روحمو با خودش بود. ولی میدونی چیه؟ تو باعث شدی که بابک بره. بهش گفتی چند روز قبل از اینکه ببینیش تو همین دریا امیر ناپدید شد و دیگه برنگشت؟ بهش گفتی هنوزم به کس دیگه ای فکر میکنی؟ فکر میکردم بابک کسی که میتونه کاری کنه که من امیر رو فراموش کنم. با این اتفاق نیفتاد. زمانی فراموشش کردی که بابکم از دست داد. اون موقعم از همین میترسیدم وقتی بابک بفهمه به کس دیگه ای فکر میکنم ازم جدا بشه. امیر و بابک به خاطر توئه که الان اینجا نیستن. امیر به خاطر بیشوریت، بابک به خاطر بیلیاقتیت. خوبی؟ شنا بلد نیستی نه؟ از دست و پا زدنت واسه اینکه فقط رو آب بمونی معلوم بود. داشتم یاد میگرفتم که یهو انگار زیر پام خالی شد.
میلرزم. پس جفتمون یه بار بدشانس بودیم. کف دریا پر از سنگ بود. پای منم گیر کرده بود بین 2 تا سنگ بزرگ. با بدبختی فقط تونستم پام علای سنگو بیارم بیرون. ولی کنترلم از دست داده بودم. تا اینکه یکی اومد و منو نجات داد. درست مثل تو. منم شنا بلدم. پس یه بارم خوش شانس بودیم. که این ناجی دور و برمون بود که تو اون لحظه که باید بیاد و نجاتمون بده. من یه نویسندم. اوایل واسه کارم می اومدم اینجا. آخه اینجا با آدم آرامش میده. ولی الان واسه خودم میام. آخه بهش نیاز دارم. لورا، بعضی موقعا که تو آب دارم از خودم دست و پا میزنم به این فکر میکنم که اگه زمان برگرده عقب، با روز اولی که دیدمت تو بازم دل و جرأت به خرج میدی بری تو آب. یا وقتی زیر پات خالی شد باز از من کمک میخوای، یا اصلا من میتونم بیام و نجاتت بدم، یا بازم امکان داره این رابطه به اینجا ختم بشه. شاید الانم دوست دارم مثل اون موقع برم تو، ولی احساس میکنم نیاز به یه چیز قوی تری دارم که بتونم بهش اعتماد کنم، بهش تکیه کنم. هنوزم نمیتونم ترسی که تو وجودم هست رو کنترل کنم. بخشیدون قایق مال شماست؟ دیده بودم یه چند ماری لب ساحل توش دراز کشیده بودی. مال من؟ آره، ولی نمیدونم سالمه یا نه. اگه خواستی میتونی ازش استفاده کنی. هیچ وقت تا الان که یه بار دیگه مثل همیشه میخوام برم تو آب، سردی آب رو حس نکردم، ولی الان به راحتی حسش میکنم. اونقدر که احساس میکنم تمام بدنم داره کم کم سر میشه. میای این دفعه با هم؟
یه احساسی دارم که نمیدونم چرا نمیتونم درکش کنم. مثل حسی که بعد از شنیدن یه دروغ باید دست میده. یه دروغی که یه عمر باورش داشته. حالا داری از اون فرار میکنی و پناه میبری به جایی که حتی نسبت به اونم احساس ناامنی پیدا کرد. دریایی که تا وقتی آفتاب روش باشه گرم نگهت میده، ولی همین که آفتاب پشتشو کرد بهش همچین سردت میکنه که یه لحظه هم نمیتونی توش دووم بیاری. توی همچین جایی باید کاملا حواست به خودت باشه، چون فقط یه لحظه کافیه که اون احساس تردید سراغت بیاد. یه لحظه به خودت شک کنی. اون موقع دیگه نمیتونی کنترل خودت رو حفظ کنی. اون موقع دیگه حتی زمینم بهت خیانت میکنه. تو اولین فرصت ممکن زیر پاتو خالی میکنه و خودتو میسپره به خودت. دیگه یا باید واسه خودت زمان بخری و خودتو بکشی بالا، یا بی نیاز از زمان بشی و اجازه بدی هر وقت زمانش رسید دریا تو رو بکشه بالا. فقط کافیه چشاتو ببندی و آروم باشی. دریا، نمیدونم چرا خسته نمیشه از این همه تکرار، از این حالت یک نواختش. موجا پشت سر هم با کلی زحمت از فاصله های دور به سختی خودشونو میرسونن به موجی که جلوشون قرار داره. میشن یه موج، میشن یک صدا، یک رنگ. غافل از این که نمیدونن شاید حتی تا کمتر از 1 دقیقه دیگه به خط پایان زندگیشون میرسن، به ساحلی که پر از ماسه و سنگریزه های کوچیک و بزرگه. با لجبازی هرچه تمومتر وقتی میرسن و میخوان برگردن، با یه حس انتقام جویی جنون آمیز ماسه ها رو هم فروکش میکنن و دست میندازن به سنگریزه ها و اونا رو هم با خودشون به داخل دریا میبرن، به همون جایی که به وجود اومدن. شاید هم میدونن که یک خط پایانی برای همشون وجود داره. از صدایی که از عمق وجودشون به حالت نعره زنان به گوش میرسه، میشه به راحتی حد زد که با اشتیاق هرچه بیشتر یکی میشن تا با هم از بین برن.
ازت میخوام. میشه لطف کنی دوباره اون آهنگی که داشتیم میزدیم رو بزنی؟ میتونم چشامو ببندم و به راحتی دریا رو به روی خودم ببینم. موسیقی که هیچ وقت از شنیدنش خسته نمیشه، کامل و بی‌نیاز از هر چیز دنیای اطرافش. بعضی چیزها رو فقط باید از دور تماشاشون کنی. خودت هم گول میزنی. چرا نمیگی شناگر خوبی نیستی و همیشه ترس از این داشتی که زندگی مثل امیر به پایان برسه؟ بخشید اون قایر مال شماست؟ دیده بودم یه چند باری لب ساحل توش دراز کشیده بودی. مال من؟ آره، ولی نمیدونم سالمه یا نه. اگه خواستی میتونی ازش استفاده کنی. چقدر احساس تنهایی میکنه. نمیدونم کجا باید دنبال آرامش بگم. از چی فرار کنم؟ یا اینکه اصلا چی آرومم میکنه؟ یا به چی پناه ببرم؟ فاصله‌ای که بین فرار کردن از چیزی با رفتن به سمت چیزی هست فقط یک قدمه. میتونی اون قدم رو به جلو یا رو به عقب برداری. فقط لازمه یه قدم برداری. میبینیش؟ نمیتونه باهات ادامه بده. نمیتونه مال تو باشه.
لورا متعلق به دنیاییه که تو باهاش هیچ آشنایی نداری. متعلق به کسیه که تو باعث شدی از دستش بدی. هیچ وقت هم نمیتونی اونو از اون دنیا و آدمایی که متعلق به اون دنیا هم جدا کنی. ولی میدونی شاید خودت باعث شدی که اینجوری بشه. شاید اگه به خودت جرأت میدادی و امیر رو نجاتش میدادی الان نه خبری از این عذاب وجدان لعنتی بود، نه خبری از دوری کردن لورا از تو. شاید اون موقع میتونست با تمام وجودش باهات باشه. شاید هم اگه امیر احساستو نسبت به لورا میفهمید میکشید کنار تو میموندی و لورا میشستید روی ماسه ها و وارد دنیایی میشدی که همیشه آرزوشو داشتی. بیا دیگه واسم قابل استفاده نیست. شاید بهتر باشه اون قدمو به عقب برداری. یه عمر احساس میکردم که همیشه یه داستانی برای تعریف کردن دارم که به نظرم کامل و بی‌نقص بود، ولی الان حس میکنم که هیچ داستانی ندارم، هیچ حرفی ندارم. زندگیم پر شده از پوچی، از خالی بودن. آدم تا وقتی باید زندگی کنه که این شرایط لازم رو داشته باشه. به هر حال من این زندگی رو ترجیح دادم.